روحانیت امروز مداح دربار شده، مرجعیت امروز مداح دربار شده، امروز آلت دست یک فاسق فاجر، یک بنی امیه و بنی عباس حاضر شده. روحانیت و مرجعیت امروز حالش اینه. و مرکز اغلب گمراهی ها و جهالت های شیعه و بیدینی شیعه علمای شیعه شدند، مراجع شیعه شدند. من تنها از طلاب و اینا و طلاب که غرب زده از اونا گلایه ندارم، از اونا گلایه ای نیست. علمای شیعه، علمای سنتی که خودشان را سنتی میدارن در این مسئله خیلی مسئولیت دارن، خیلی زیاد مسئولیت دارن. اون قدر که این آقایون مصلحت بیت خود، مصلحت مرجعیت خود را می اندیشن، 100مش آیا به فکر ولایت امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام و ولایت ائمه اطهار علیهم الصلاة و السلام هستن؟ کلا و ابدا نیستن، کلا و ابدا نیستن. همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان